بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقه قولی. در درس گذشته ما دا آیه 255 که همون آیت الکرسی هست بحث داشتیم و بر علاوه ای که روی آیت الکرسی یک بحث در جریان درس تفسیر داشتیم، یک بحث تحقیق هم روی آیت الکرسی داشتیم که به صورت جداگانه در یوتیوب وجود داره و ایزایی که خواستار هستن میتونن که او را هم استفاده بکنن. یعنی تحقیق کلی آیت الکرسی که چی عظمت‌ها و معجزاتی در آیت الکرسی نهفته هست، انشاءالله او را میتونن که ایزا به دست بیارن. خب آیه 256 سوره بقره هست. آیه 256 سوره بقره الله متعال یک بحث را شروع میکنه که میفرماید لا اکراه فی الدین، هیچ اکراه و جبری نیست در دین. یعنی داخل شدن به دین که یک دین هست، ان الدین عند الله الاسلام، تنها دین نزد الله متعال همان دین اسلام هست. هیچ جبری نیست که کسی در وارد شدن به دین مجبور شود و او باید جبری وارد دین بشه. الله متعال فطرت انسانها را با اسلام خلق کرده، همان گونه که در سوره روم سوره 30 قرآن آیه 30 می‌فرماید که فطرت الله التي فطر الناس علیها. فطرت الله متعال همان فطرت اسلامی هست که انسانها را با او خلق کرده، ولی مسلمان ها نمیتونن به خاطر پذیرفتن اسلام کسی را مجبور بکنن و او مجبور شود که اسلام را بپذیره، چون این قاعده وجود نداره. قاعده ای هست که ورود در اسلام بدون جبر هست. علما میگن وارد شدن در اسلام بدون جبر هست، ولی یک تعداد احکام در اسلام پذیرشش جبری هست که کسی که وارد اسلام میشه باید از کلمه فی السلم کافه استفاده بکنه، یعنی ادخلوا فی السلم کافه. در اسلام باید باز او به صورت کافه و کامل داخل شود و تعدادی از احکام به صورت جبری باید پذیرفته شود. قد تبین الرشد من الغی، به تحقیق جدا شده رشد، زیبایی، هدایت، من الغی، از هر چیزی که غی و نابکار و گمراهی هست. دلیل خوب ای هست که به کافران عذر نمانه اصلا که یعنی باید به خاطر ورود به اسلام شما جبری بپذیرین. و دیگری که الله متعال با نزول کتاب از جمله قرآن اینقدر واضحات، آیات بینات، اینقدر تبیین و بیانش واضح هست که تمام هدایت ها و مسیرهای هدایت و تمام راه های زیبا و رسیدن به کمال و رسیدن به همان معرفت الهی بسیار بسیار از راه گمراهی واضح و آشکارا جدا شده. فمن یکفر بالطاغوت، پس کسی که کفر بکند و منکر شود به هر طاغوتی، طاغوت به همون گمراه کننده گفته میشه، یعنی کسی که شما را گمراه میکنه، اگر شما به یک وسیله گمراه کننده یا به یک شخص گمراه کننده منکر شوین و از او پیروی نکنین، تازه زمانی هست که شما به الله متعال ایمان میآورین. یعنی شرط ایمان عدم پیروی از طاغوت و عدم پیروی از گمراهی شرط ایمان هست. اونی که از گمراهی پیروی میکنه و همزمان با او میخواد که ایمان بیاره، چون این چیزی ممکن نیست. فقط شما زمانی میتونین که ایمان کامل را احساس بکنین و به دست بیارین
که از طاغوت یا همون گمراه کنندگان دور شید. به همین دلیل هست که ما اعوذ بالله داریم. مفهوم اعوذ بالله در اینجا هست. فمن یکفر بچا این مفهوم اعوذ بالله هست. یعنی هر کسی که از شیطان و لشکریان شیطان فرار میکنه و منکر میشه، تازه بسم الله میشه، یعنی میتونه به نام الله زندگیش را آغاز بکنه و یؤمن بالله و ایمان دارد به الله. فقد استمسک، پس هر آینه او چنگ زده، بالعروة الوثقی، به یک عروه یا ریسمان بسیار بسیار مستحکم. یعنی وقتی که شما به قرآن چنگ میزنین و ایمانتان به الله متعال ایمان کامل میشه، شما به یک ریسمان بسیار بسیار بزرگ چنگ زدین. مثالش مثل چی میمونه؟ مثالش مثل این میمونه که شما یک لامپ را در نظر بگیرین، یک چراغ را در نظر بگیرین. شما تصور بکنین که یک لامپ یا یک چراغ برای روشن شدن خود، یک لامپ و یک چراغ برای ای که بشه از این نور بیرون شوه و روشن شوه نیاز به چی داره؟ نیاز به یک کابل یا لین داره که چراغ با او کابل وصل بشه. یک چراغی که میخواه ازش نور تولید شوه، این چراغ باید به یک کابل وصل شوه که کابل مثل یک ریسمان یا لینی هست که میایه و به این چراغ وصل میشه. و وقتی این لین و این کابل میایه به این چراغ وصل میشه، تازه ای میتونه که این چراغ را روشن بکنه. ولی اگر شما در عین حال مثال جالب ای هست که اگر شما در عین حال به یک چراغی که نیاز به یک کابل داره برای روشن شدن خود، شما بیاین در عین حال چند کابل به این چراغ وصل کنین، یک کابل از این طرف، یک کابل از این طرف، یک وابستگی شما فرزند خانواده باشه، یک وابستگی چون فلان انسان باشه، یک وابستگی چون فلان شخص باشه، یک وابستگی چون پول یا ثروت باشه. این فکر بکنین که پول هست و آمده این چراغ را میخواه روشن بکنه، این فکر کنین یک شخص هست. ولی کابل اصلی همون کابل الله متعال هست یا همون ریسمان الهی هست که انسان اگر به این چنگ بزنه چراغش روشن میشه. ولی از نظر فیزیک شما به یک چراغ یا به یک گروپ، یک لامپ، شما به یک لامپ نمیتونین که از نظر فیزیک چند ریسمان یا چند لین برق را وصل بکنین، چرا که میسوزه دیگه. اگر شما یک چراغ را در نظر بگیرین و یک لامپ را با اون لامپ چند لاین را وصل بکنین، او چراغ میسوزه دیگه، از بین میره. چراغ کلا از بین میره، نابود میشه. چرا؟ چون چند کابل به این وصل شده. همین شکل هست انسانی که بجز الله متعال به دیگه کس وصل میشه، او انسان چراغش خاموش میشه. چون انسان را یک کابل، یک ریسمان کفایت کننده هست و فقط باید انسان وابسته به یک لامپ یا یک چراغ و وابسته به یک کابل باشه که همانا این کابل های دیگه باید کلن از بین بره. تنها لینی که باید بانه به خاطر چراغ روشن شدن همانا لین یا کابل الهی هست، برق الهی هست که اون انسان را میتونه روشن بکنه. به همین دلیل الله متعال میگه که کسانی که ایمان به الله میارن مثل این میشه که استمسک بالعروة الوثقی، یعنی اینها به یک ریسمان بسیار بسیار محکم چنگ زدن و از یک ریسمان میتونن که به حد کمال خود برسن. لن فصام لها، این ریسمانی که الله متعال بر ما مثال زد اینجا، این ریسمان الهی چه خصوصیت داره؟ هر ریسمان دیگه که اطراف این ریسمان باشه امکانش هست
یک روزی این ریسمان کامل بر تو وصل شده، یک روزی امکانش هست این ریسمان از بین بره و محو شود. ولی ریسمان الهی چی است؟ لانفصام لها، هرگز با او ریسمان جدایی نیست. ریسمان الهی همیشه با انسان ماندگار و ماندگار است. پس بس شد که لانفصام لها، برای او هیچ انقطاعی نیست. والله سمیع علیم، والله متعال نیک شنوا و دانا هست. هم قدرت شنوایی و هم قدرت دانایی داره. الله حالا تعریف میکنه ریسمان الهی چی است؟ همان ریسمانی هست که ولی الذین آمنو، ولی و دوست آنانی است که ایمان آوردند. ریسمان الهی وقتی به انسان وصل باشه، الله همون دوستی هست که همیشه و همیشه با تو هست و هیچ وقت تو را ترک نمی کنه. دیگه چیزی که میکنه الله متعال چه است؟ یخرجهم، بیرون می آورد کسایی که به او ایمان بیاورن و کسایی که واقعا به ریسمان الهی چنگ بزنن، الله متعال خارج می کند، بیرون می آورد ایشان را من الظلمات، از تاریکی ها، الی النور، به سوی روشنی. نه این که ما بعضا میگیم الله چرا ما را هدایت نمی کنه، چرا ما را از جهالت ها بیرون نمی کنه. برادر، تو یک فرد هستی، تو یک چراغ هستی. این چراغ فکر بکن تو هستی. تو که این چراغ باشی، تو اگر به 10 کابل وصل باشی، از 10 طرف بر تو کابل های مختلف وصل باشه، چند دیگه کابل الهی و همون برق الهی بر تو ضعیف میشه، ارتباطت با الله متعال ضعیف میشه و تو تاریک میشی، لامپ تو تاریک میشه. پس باید اینا رو حذف بکنی تا تو به هدایت کامل از طرف الله متعال بتونی که برسی. هر چی باشن این وابستگی ها، حالا برای یک انسان خانواده هست، برای یک انسانی پول هست، برای یک انسانی یک چیز دیگه هست. والذین کفروا، و کسانی که کافر شدند، اولیاؤهم الطاغوت، دوستان ایشان طاغوت شیطان هست. گمراه کنندگان را دوست میگیره کسی که کافر شده، شیطان را دوست میگیره که شیطان برعکس کار میکنه. یخرجونهم، بیرون می آورد ایشان را من النور الی الظلمات، از روشنی به سوی تاریکی. برعکس کار میکنه. تو اگر در روشنی هم باشی، یک جایی از شیطان پیروی بکنی، اگر در موفقیت و پیروزی هم باشی، از شیطان پیروی بکنی، تو را میاره به ظلمت و تاریکی و جهل. اولئک، آن گروه، اصحاب النار، اهل دوزخند، اهل آتشند. کدام آتش؟ آتش گمراهی در این دنیا. آتش جهنم هم که نتیجه آتش گمراهی این دنیاست در دنیای دیگه. هم ایشان فیها، در آنجا، خالدون، جاویدانند، به صورت جاویدان در جهنم اینها میمانند. الم تر، آیا نیدی، الذی بسوی کسی که حاج ابراهیم، مخاصمه و گفتگو میکرد با حضرت ابراهیم. یک شخصی با حضرت ابراهیم گفتگو میکرد فی ربه، درباره پروردگار ابراهیم. ان اتاه الله الملک، از این که داد او را خداوند متعال پادشاهی. میگفت برای من خدا پادشاهی داده و هر کاری بخوایم انجام بتم انجام میتم. خب حضرت ابراهیم ازش میپرسه چی کار میتونی انجام بدی؟ خب کارهای مختلف گفت. هر کاری گفت که خدایی، چون مثل بعضی از این خدا ناباورا و غیر مسلمانای جاهل امروزی هم هست، هر کاری خدا انجام میته ما هم میتونیم انجام بدیم. این جاهلان اون زمانم بودن، میگفتن هر کاری که خدا انجام میته ما هم انجام میتیم دیگه، من میتونم انجام بدم. اذ قال ابراهیم، چون گفت حضرت ابراهیم، ربی، پروردگار من، الذی، آنیست که یحیی و یمیت، زنده میکند و میمیراند.
گفت اگر میخواهی که الله را بشناسی، همون ذات قدرتمندی است که هم زنده میکنه و هم میمیرانه. یحییکم ثم یمیتکم ثم یحییکم، میتونه بارها و بارها شما را زنده بکنه و بمیرانه. این قدرت الله متعال است. قال گفت انا اوحی، منم گفت زنده میکنم، من میتونم زنده بکنم و امید و بمیرانم. منم میتونم که زنده کنم و امید و میمیرانم. منم زنده میکنم و میمیرانم. خب میتونی؟ درست. قال گفت ابراهیم و حضرت ابراهیم، فإن الله، پس هر آینه الله، یأتی بالشمس من المشرق، می آرد آفتاب را از مشرق. الله را اگر میشناسی، همون ذاتی است که آفتاب را از مشرق بیرون میکنه. فأتی بها من المغرب، اگر تو این قدر قدرتمند هستی، پس ای را از مغرب بلندش بکو، آفتاب از مغرب طلوع بکنه. فبهت الذی کفر، پس حیران ماند، سکوت، مبهوت شد کسی که کافر شده بود. سبحان الله، مبهوت شد. یعنی حداقل انصاف بود در آدمای اون زمان که اگر یک ادعا را میکردن و بعد میدانستن که ما این کار را کردن نمیتونستیم، دست بر میداشتن. اونم دست بر گفت نه من نمیتونم و ساکت شد. والله، و خدا، لا یهدی، هدایت نمی کند، قوم الظالمین، گروهی ستمگاران را. کسی که ظالم باشه و با نفس خود، انسان کسی بود که با خود ظلم کرده بود. ظلم بکنه، بزرگترین ظلم به خود هست که این در حقیقت همون کار را انجام داده. الله متعال هدایت نمی کنه. بعدی که تو ظالم شدی و ظلم کردی، دیگه الله متعال هدایت نمی کنه. او کالذی، یا ندیدی تو آن شخص را که مرور می کرد، روان بود، علی قریة، بر قریه‌ای، و هی خاویة، و او قریه شکسته و ریخته بود، علی عروشها، بر سقفهایش. قال گفت انا چگونه، یحیی هذه الله، زنده می کند این را الله. پیش خود سوال کرد. یکی از پیامبران الهی بود. خدا مگر چگونه اینها را زنده می کنه، این قریه‌ای افتیده و ریخته که همه ایشان مرده هستن، بعد موتها، بعد از مردنش. اینا که مردن، چگونه الله متعال اینا را زنده می کنه؟ فاماته، پس میراندش الله، خود این شخص را الله متعال میراند. 100 عام، 100 سال. گفت برات نشان میتونم چگونه مرده ها را زنده میکنم. این شخص را میراند، 100 سال شخص مرده بود. ثم بعثه، بس ای را زنده کرد و برانگیخت. قال گفت کم لبثت، چقدر تو درنگ کردی و چقدر در حال مرده و خواب بودی؟ قال گفت لبثت یوما او بعد یوم، من شاید یک روزی یا قسمتی از روزی ما مرده بوده باشم. 100 سال به این انسان معلوم نمیشه. که یکی از علوم بزرگی که اینجا بیان میشه این هست که انسان وقتی که در خواب میره و انسانی که خواب میباشه، 100 سال هم اگر خواب باشه به اندازه یک روز یا به اندازه چند ساعت برای او سپری میشه. چرا؟ چون زمان یک چیز نسبی هست، به هر نسبتی تفاوت داره، به نسبت خواب تا به نسبت بیداری تفاوت داره و علمی است که الله متعال در ای آیه بیان کرد. قال گفت بل، چنین نیست، لبثت 100 عام، تو 100 سال خواب بودی. 100 سال. فنظر الی طعامک، پس نظر بکن به سوی طعام و خوردنیت.
و شرابک و سوی نوشیدنیت، چیزی که می نوشی به اون نگاه بکن. لم یتسنه، که هیچ متغیر نشده. الله متعال در 100 سال این طعام و شراب این شخص را همان شکل نگهداری کرده بود که هیچ تغییری در او نیامده، گنده نشده، از بین نرفته طعامش. و نظر الی حمارک، و ببین به سوی حمار و همان مرکبت. مرکب خود را نگاه میکنه و مرکبش کلاً خاک شده. والله متعال پیش روی چشمش اون مرکب را دوباره به حالت اولی برمیگردانه و زندیش میکنه. در علم بیولوژی به نام تغییر حجروی یاد میشه. تغییر ذروی یا حجروی علم که از قدرت انسان بالا هست. برای علم بیولوژی میگه وجود داره چنین علمی که از قدرت انسان بلند هست. انسان نمیتونه به این چنین علم دسترسی پیدا بکنه که یک چیز خاک شده باشه و را دوباره به حالت اولی بگردانه. ولی الله متعال چرا میتونه؟ ولی نجعلک، و تا بگردانیم تو را آیة للناس، آیه و نشانه‌ای به مردم. یک نشانه‌ای هست بر ما. و نظر، و ببین الی العظام، به سوی استخوان‌ها، کیف، چگونه، ننشزها، جنبش میدهیم و زنده میکنیم استخوان‌ها را. الله متعال گفت نگاه بکن که ما چگونه استخوان‌ها را و حجرات استخوانی را با همدیگه جنبش میتیم و با همدیگه یک جا میکنیم. و این فرد به عیان این چیز را دید که از نظر علم طب بهترین کلمه و زیباترین کلمه برای ساخته شدن استخوان‌ها، چی برای بار اول چی برای بار بعدی، کلمه ننشزه ها هست. چون حجرات استخوانی از جمله حجراتی هستند که بسیار بسیار به همدیگه به صورت یعنی مستحکم با همدیگه جوش داده میشن و ارتباط برقرار میکنن. مثلا حجرات پوست ما داریم، حجرات عضلی داریم. این حجرات زیاد یعنی مستحکم با همدیگه نیستن، ولی حجرات استخوان از نظر علم طب خیلی خیلی مستحکم هستن و با همدیگه خیلی یک قوت زیاد دارن. این بسیار بسیار با همدیگه فشرده و نزدیک هستن. کیره از همین کلمه ننشزه ها زیباترین کلمه ای هست که در باب استخوان ما میتونیم استفاده بکنیم. ثم، پس، نکسوها لحما، ما میپوشانیم آن را گوشت. استخوانهایش برابر میکنه، گوشت میپوشانه الله متعال. فلما تبین له، پس چون آشکار شد ای برای او، قال، گفت، اعلم، میدانم ان الله علی کل شیء قدیر، که هر آین الله متعال بر هر چیزی توانا هست. سبحان الله، اوج قدرت الله متعال را این چونینی که ما امروز میبینیم اونا هم در اون زمانها دیده بودن که الله متعال این چونین قدرت داره. و اذ قال ابراهیم، و یاد کن زمان رو گفت ابراهیم ربی پروردگار من، ارنی نشان بده برای من، کیف تحیی الموتی، چگونه زنده میکنی مردگان را. این درخواست را حضرت ابراهیم میکنه که بار اله نشان بده چگونه مرده را تو زنده میکنی. قال، گفت، اولم تؤمن، آیا یقین نداری ای ابراهیم؟ قال، گفت، بلا، آری، ما باور دارم که شما میتونین زنده بکنین مرده را، ولیکن لیطمئن قلبی، میخواهم به اطمینان از قلب برسم و این را به عیان ببینم تا درسی به کسایی که بعد از من به اونام یک درسی باشه. وقتی چنین گفت که به خاطر اطمینان قلب، نه ای که خدایا تو نمیتونی، من میخوایم قدرت تو را ببینم، نمیتونی، من میخوایم که تو را آزمایش بکنم که تو خدا هستی یا نه. باور داشت ولی میخواست باورش به اطمینان تبدیل شود.
وقتی که به خاطر اطمینان ایره خواست، قال گفت فخذ پس بگیر 4 من الطیر 4 تا از پرنده ها را، 4 تا پرنده را بگیر، فصرهن پس به هم آور آنها را الیک نزد خودت، ثم اجعل علی کل جبل پس بعد بگردان اینها را به هر گوشه از کوه. 4 تا پرنده را بگیر بیار و اینها را پاره پاره بکو و به هر گوشه از کوه، به 4 قسمتی از کوه اینها را تو بگذار، یک پارهش را. ثم دعوهن پس بخوا ایشان را، همین پرنده هایی که کشتی اونا رو به سوی خود طلب ندا بزن که بیاین. یأتینک سعیا می آیند به سوی تو شتابان. 4 مرغ را گرفت که طاووس بود و خروس و زاغ و کبوتر، اینها را آموخته کرد با خودش، بعد اینها را ذبح کرد، به 4 قسمتی از کوه گذاشت. وقتی که صدا زد اینها همیشان آمدن به سوی حضرت ابراهیم. وعلم و بدان ان الله عزیز حکیم، هر این الله متعال غالب است و با حکمت. حالا یک بحث بسیار بسیار بزرگ بعد از اینکه بحث شناخت و معرفت الله متعال با نمونه ای از مثال های زنده پیامبران و انسان ها بیان شد، الله متعال حالا میفرماید که بحث انفاق چه هست، چقدر مهم هست که ما انفاق بکنیم. در آیه 261 و در کل انفاق چه هست و راه های انفاق چه هست، وقتی انفاق میکنیم چه به دست میاریم و درستترین انفاق کدام انفاق هست. مثل الذین ینفقون اموالهم، مثال آنانی که خرج میکنند مالهایشان را فی سبیل الله در راه خدا، که مثل حبت مانند یک دانه است که انبتت برویاند 7 سنابل 7 خوشه، یک دانه 7 تا از او خوشه بیرون بشه. فی کل سنبلت در هر خوشهش 100 حبت 100 دانه هست. یعنی یک دانه‌ای که شما انفاق میکنین تبدیل میشه به یک قسمت بزرگی است. یک دانه‌ای که شما فکر بکنین در زمین به اندازه یک دانه را شما می نشانین، از زمین این دانه که بیرون میشه ایره شما چیزی است که انفاق کردین. ایره فکر بکنین به اندازه یک دانه ما انفاق میکنیم. خب چی به دست میاریم به اندازه یک دانه که انفاق کردیم؟ الله متعال میگه شما این یک دانه که انفاق کردین در حقیقت این تبدیل میشه به 7 خوشه. هفت خوشه از این دانه شما بیرون میشه. خب و در هر کدام از این خوشه هایی که از این دانه در حقیقت بیرون شده، در هر کدام از این خوشه ها به اندازه در هر کدام از این خوشه ها به اندازه 100 دانه هست. به همین شکل ادامه پیدا میکنه این دانه ها تا که هر خوشه 100 دانه را در خود جا بده. یعنی وقتی که شما یک دانه را شما انفاق میکنین، یک دانه یا یک پول را شما انفاق میکنین، 7 خوشه میشه که هر خوشیش 100 دانه داره که جمعش بکنین 7 ضرب میشه با 100 مساوی هست به 700. یعنی یک دانه شما وقتی که با رضایت کاملتان به رضای الله متعال مصرف میکنین، این تبدیل به 700 دانه میشه و شما بر میگرده. حالا نظر به نیت هست. هر قدر نیتتان واضح‌تر و زیباتر باشه، همون قدر
این دانه ها تعدادش زیادتر و زیادتر میشه، چون الله متعال در آیه اشاره میکنه که فی کل سنبلة 100 حبه، 100 دانه در هر خوشش، والله یضاعف، الله متعال را دوچند میکنه لمن یشاء، و برای کسی که بخواهد، والله واسع علیم، خدا بسیار بخشنده و داناست. والله یضاعف یعنی الله ایره بیشتر و بیشتر میکنه، یعنی به 700 نیمونه. اگر شما نیتتان خالص باشه و یک دانه را انفاق کرده باشین، امکان داره ای به 700 و یا حتی 700 ضرب 700 تبدیل بشه به هزارها هزار دانه تبدیل میشه، به سوی شما برمیگرده. پس در یک کلام خلاصه براتون میخوام ای را بگویم که انفاق چه هست؟ انفاق در حقیقت سرمایه گذاری هست. یادتون باشه که انفاق از دست دادن نیست، انفاق سرمایه گذاری هست. وقتی که شما انفاق میکنین، در حقیقت مثل یک دانه که شما میرین در زمین سرمایه گذاری میکنین و او دانه رو میشونین و او تبدیل به یک درخت برومند و بزرگ میشه و از او استفاده میکنین. همین شکل انفاق، وقتی شما واقعا برای الله انفاق میکنین، این یک سرمایه گذاری بسیار بسیار بزرگ و بلند مدت را انجام دادین که هم در دنیا این سرمایه گذاری فایدهش هم در دنیا و هم در آخرت فایدهش به شما برمیگرده. الذين ينفقون، کسانی که خرج میکنند، اموالهم، مالهایشان را، فی سبیل الله، در راه خدا، ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذى، بعد از آن پی نمی آرند از آن چیزی به عنوان منت و آزار، لهم اجرهم عند ربهم، برای ایشان اجرشان نزد پروردگارشان هست، ولا خوف علیهم، و هیچ ترسی بر ایشان نیست، ولا هم یحزنون، و نه ایشان غمگین میشوند. یعنی اگر شما در راه الله، در راه علم، در راه پیشرفت، در راه صنعت، در راه فقیر، یتیم، مسکین، در هر راه نیکی، بهترین و زیباترین راه نیک همان راه علم هست که شما در راه علم انفاق بکنین، این بهترین هست. شما اگر انفاق میکنین به شرطی یک سرمایه گذاری میشه در دنیا و آخرت که بدون منت باشه. اول شما به کسی که انفاق میکنین به اون منت نگذارین و بدون آزار و اذیت باشه، یعنی آزار و اذیت هم به مردم نه، این دو شرط را باید نداشته باشه، سر اینا چلیپا بکشین. بدون منت و آزار باید انفاق بکنین. من ولا اذا، یعنی منت و آزار در او نباشه. این به جایی میرسه که نه در این دنیا ترسی است و نه در آخرت. و زیباترین چیز، اگر شما پول ندارین، ثروت ندارین، بهترین چیزی که انفاق میکنین قول معروف، سخن نیک، سخن پسندیده و نیکو. یک جمله زیبا بالاترین صدقه هست. سبحان الله. یک حرف نیک، لبهای ما قدرت جاذبه دارن و حرف ما اگر حرف نیک نباشه، حرف بد باشه، اون بدی به خود ما برمیگرده. الله متعال تاکید میکنه که سخنتون باید معروف باشه و این صدقه هست. و مغفره، در گذشتن و از کسی شما در مگذارین که اشتباهی، گناهی در مقابلتان کرده، خیرم بهتر است من صدقه، از صدقه‌ای که یتبعها اذن، در پی او آزار و اذیتی باشد. سخن بسیار بسیار سخن عالی و معروف و نیکو بگوین و بخشش و خیر در وجودتان زیاد باشید. بالاترین و نیکوترین صدقه هست و بهتر از خیر انسان‌هایی است که پول و ثروت صدقه میکنن و بعد ریاکاری میکنن و بعد طرف را منت میگذارن. چون این چیزی درست نیست. منت نگذارین به فقیری که
صدقه کردین. فقط صدقه بچین و بگذارین. انتظاری را نکشین که از شما سپاسگزاری بکنن. والله غنی و حلیم. الله متعال بی نیاز و بس حلیم بردبار هست. یا ایها الذین آمنو، ای کسانی که ایمان آورده، لا تبطلوا صدقاتکم، باطل نکنید خیرات و صدقاتان را بالمنی، به منت و اذا و آزار. گفتم براتون که اگر شما منت بگذارین و در صدقه تان آزار باشه، شما کلا صدقه را باطل کردین، چلیپا زدیم روش. اگر در صدقه شما دو شرط باشه در صدقه تان، که همون شرط منت و آزار، اگر این دو چیز را صدقه شما داشت، کاملی صدقه باطل هست، باطل کردین صدقه تان را. کالذی، مانند آن که ینفق، خرج می کند، ماله، مال خود را، رعاء الناس، برای نشان دادن به مردم، برای رویت. ریاکاری در صدقه را باطل میکنه، کامل صفر، از بین میبره. در پهلوش گناه هم داره، طرف صدقه میکنه تنهایی که ثواب نکرده، گناه هم کرده. ولا یؤمنو، و ایمان نمی آورند، بالله، به الله، و الیوم الاخر، و روز آخر. حتی ایمان انسان به الله و روز آخرت را صدقه از بین میبره. حالا یک مثال بسیار زیبا الله متعال میده به می کسایی که این چنین صدقه میکنن و صدقهشان باطل میشه با منت و آزار و اذیت مردم. فمثله کمثل صفوان، مانند یک سنگ هست، سنگ صاف مثالشان، که بالای او سنگ علیه تراب، خاک باشه. سنگ را دیدین در روی سنگ خاک نشسته باشه. فاصابه وابل، پس برسد به این سنگ باران. فترکه صلدا، پس بگذارد و ترک بکند این سنگ را صاف و بدون خاک. یعنی الله متعال صدقیشان را مثال چنین صدقی با منت، صدقی با منت را و صدقی با ریا را مثال چی میدانه؟ مثال یک سنگ میدانه که سنگ باشه و روی از یک مقدار خاک نشسته باشه. خاک بالای سنگ نشسته باشه. باران از بالا بیایه و این خاک را از سر سنگ از بین ببره. باران که میبینی خاک ها کلن از سر سنگ پاک و نابود میشن. سنگ دوباره به حالت اولیش برمیگرده. این خاک ها را محو میکنه باران. خاک بود اینجا، یعنی مثل خاک هست صدقیشان. خاک صدقه میکنن، مثلی که خاک را صدقه کرده باشن، او هم از بین میره به یک بارانه. لا یقدرون علی شیء، بر هیچ چیزی قدرت نمیابند، مما کسبوا، از آن چی که عمل کردن. والله لا یهدی قوم الکافرین، الله متعال هدایت نمی کند گروه کافران را. و مثل الذین ینفقون اموالهم، و مثال آنانی که خرج میکنند مالهایشان را، ابتغاء مرضات الله، برای طلب رضای الله، و تثبیتا، و برای ثبات و یقین، من انفسهم، از نفسهایشان، کمثل جنت، مانند یک باغ هست. کسی که صدقه به خاطر رضای خدا میکنه، کسی که صدقه به خاطر رسیدن به ثبات و یقین میکنه، مانند یک باغی است که کمثل جنت بربوة اصابها وابل، مانند یک باغی هست در بالای یک کوه که بر از او آب و باران بسیار بسیار شدید و سخت میرسه. فاتت اکلها ضعفین، و میوه هایش دو چندان رشد میکنن. سبحان الله، باغ‌هایی که در بالای کوه هستن، هر قدر آب شدید هم باشه، باران شدید هم، از سر کوه چون زودتر پایین میشه آب، اینا رشدشان بیشتر و بیشتر میشه. فإن لم یصیبها وابل، پس اگر به آنها باران عظیم نرسد، فطل، پس باران سبک و بسیار خفیف برش کافی است. این چنین باغ انسانی که واقعا انفاق بکنه رشد میکنه. والله بما تعملون بصیر، الله متعال به آنچه شما میکنید نیک بیناست.
ایود احدکم، آیا دوست می دارد یکی از شما ان تکون له جنتون، که باشد او را باغی من نخیل از خرما و عناب و انگور تجری من تحتها الانهار، که جاری می شود از زیر از اون نهرها، له برای او فیها در آنجا من کل الثمرات از همه میوه ها هست. آیا میگه دوست نداره کسی این چنین باغ داشته باشد؟ و اصابه الکبر، و او را رسیده باشد پیری، و له ذریة ضعفاء، و او را فرزندان ناتوان باشد، فاصابها اعصار، پس رسید او را گردبادی، فیها نار، که در او گردباد آتشی است، فاحترقت، پس اون باغ را بسوخت. مثال کسانی که با ریا خرج میکنن این چنین هست که یک باد میآید و تمام اعمالشان را میسوزانه. کذالک یبین الله لکم الآیات لعلکم تتفکرون. این آیات نیاز به تفکر دارد. شما باید با این آیات الهی تفکر بکنید. دستور الله متعال در انفاق چی است؟ یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم، از پاکیزه هایی که براتان دادیم و کسب کردید خرج بکنید، و مما اخرجنا، و از آنچه که ما خارج کردیم لکم برای شما من الارض از زمین، ولا تیمموا، و قصد مکنید خبیث به چیز بسیار بد، منه تنفقون، که از او شما خرج کنید، ولستم، و حال آنکه نیستید شما به آخذیه گیرندگان آن، الا ان تغمدوا، مگر آنکه چشم میپوشید فیه در گرفتن آن. به چیز بد و خبیث قصد نکنید که از او انفاق بکنید، که شما از هیچ چیزی از او آخذیه و گیرنده نیستید. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ، و بدونید که هر آینه الله متعال بی‌نیاز و ستوده هست. یکی از مکرهای بزرگ شیطان چه هست که در این آیه الله متعال بیان میکنه؟ بحث شیطان شناسی هست که شیطان، الشیطان یعیدکم الفقر، شیطان برای شما وعده میدهد فقر و تنگ دستی را، و یأمرکم بالفحشاء، و امر میکند شما را به کارهای بی‌حیایی و ناپسند، والله یعیدکم المغفره، الله وعده میدهد برای شما مغفرت و بخشش را، منه از جانب خود، و فضلا و فضل و بزرگی را، والله واسع علیم، والله متعال بسیار بسیار فضلش وسعت داره و بسیار بسیار دانا هست. این فضل و رحمت الله متعال هست که در این آیات برای ما بیان کرد. سبحان ربک رب العزة عما یصفون، و سلام علی المرسلین، والحمد لله رب العالمین.